سلام دوستان، امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. امروز با یک موضوع جدید و آن هم هد چیست آشنا می شویم. در ویدیو قبل با پمپ آب و نحوه عملکرد آن آشنا شدیم، اما مهندسان هنگام انتخاب یک پمپ فقط به توان موتور توجه نمی کنند. یکی از مهمترین پارامترهای طراحی هد است. اگر مفهوم هد را به خوبی درک کنیم، انتخاب پمپ مناسب بسیار ساده تر خواهد شد. در این ویدیو یاد میگیریم هد چیست، چرا اهمیت دارد و چگونه در طراحی شبکه‌های آبرسانی از آن استفاده می شود. بسیاری از افراد تصور می کنند هد فقط به معنای ارتفاع است، اما در مهندسی هد فقط ارتفاع نیست. هد در واقع مقدار انرژی است که پمپ به آب اضافه می کند. این انرژی باعث می شود آب بتواند بر اختلاف ارتفاع، افت فشار لوله ها و مقاومت تجهیزات غلبه کند و به مقصد برسد. به همین دلیل واحد هد معمولاً متر است. وقتی میگوییم یک پمپ هد 40 متر تولید می کند، یعنی این پمپ می تواند به آب انرژی معادل یک ستون آب 40 متری اضافه کند. برای درک بهتر یک مثال ساده را در نظر بگیرید. فرض کنید منبع آب کنار یک رودخانه قرار دارد و مخزن ذخیره روی بالای یک تپه ساخته شده است. اگر اختلاف ارتفاع بین سطح آب به رودخانه و مخزن 30 متر باشد، هد استاتیکی یعنی استاتیک هد برابر با 30 متر خواهد بود. یعنی پمپ باید حداقل بتواند این اختلاف ارتفاع را جبران کند. اما هنوز یک عامل مهم دیگر باقی مانده است. وقتی آب داخل لوله حرکت می کند، بخشی از انرژی خود را از دست می دهد. علت این موضوع اصطکاک آب با دیوار لوله، زانویی ها، شیرالات، اتصالات و سایر تجهیزات مسیر است. به این کاهش انرژی افت فشار یا هد لوس گفته می شود. هرچه مسیر انتقال طولانی تر باشد یا تعداد اتصالات بیشتر شود، افت فشار نیز افزایش پیدا می کند. به همین دلیل هنگام طراحی شبکه فقط اختلاف ارتفاع کافی نیست. فرض کنید قرار است آب از کنار یک رودخانه به مخزنی منتقل شود که 30 متر بالاتر قرار دارد. همچنین فرض کنید در مسیر انتقال به دلیل اصطکاک داخل لوله و وجود تجهیزات مختلف حدود 8 متر افت فشار ایجاد شود. در این صورت هد کل یعنی توتال هد مورد نیاز برابر خواهد بود با 30 متر استاتیک هد به علاوه 8 متر افت فشار، یعنی 38 متر هد کل توتال هد. بنابراین مهندس باید پمپ انتخاب کند که بتواند حداقل 38 متر هد تأمین کند. اگر هد پمپ کمتر از این مقدار باشد، آب به مخزن نخواهد رسید. هد در پروژه های واقعی چگونه محاسبه می شود؟ شاید برای بعضی سوال باشه که مهندسان چگونه مقدار افت فشار را محاسبه می کنند. در پروژه های واقعی عواملی مانند طول لوله، قطر لوله، دبی جریان یعنی همان فلورید، جنس لوله، زانویی ها، شیرالات و سایر اتصالات همگی در محاسبات وارد می شوند. سپس با استفاده از روابط هیدرولیکی مقدار افت فشار مسیر محاسبه شده و به هد استاتیکی یعنی استاتیک هد اضافه می شود تا توتال هد همان هد کل مورد نیاز پمپ به دست آید. در این ویدیو برای ساده تر شدن مفهوم هد فقط با یک مثال ساده آشنا شدیم. اما در ویدیوهای بعدی یک مثال واقعی از طراحی شبکه آب را بررسی می‌کنیم و خواهیم دید که یک مهندس چگونه هد مورد نیاز پمپ را با استفاده از مشخصات واقعی لوله ها و اتصالات محاسبه می‌کند. اگه جمع‌بندی بکنیم، هد یکی از مهمترین پارامترهای طراحی پمپ است. هد نشان می‌دهد پمپ چه مقدار انرژی به آب اضافه می‌کند تا بتواند بر اختلاف ارتفاع و افت فشار غلبه کند. به همین دلیل انتخاب صحیح هد تأثیر مستقیمی بر عملکرد شبکه، مصرف انرژی و عمر تجهیزات دارد. اگر این آموزش برایتان مفید بود، لطفاً ویدیو را لایک کنید و کانال هایدرولید اکادمی را دنبال کنید و اگر سوال یا نظری دارید در بخش دیدگاه‌ها با ما در میان بگذارید، خیلی خوشحال میشیم. در ویدیو بعدی با یک مثال واقعی و مهندسی مرحله به مرحله محاسبه هد مورد نیاز پمپ را انجام خواهیم داد تا ببینید این محاسبات در پروژه‌های واقعی چگونه انجام می شود. از همراهی شما سپاسگزارم.